کوسام سلطان، نخستین سلطان زنی که در تاریخ عثمانی کشته شد. جرم او نبوغ سیاسی بود یا جاه طلبی؟ نام اصلی او خاصگی ماه پیکر خرم والد سلطان بود. وی در سال 1590 متولد شد و تا زمان درگذشتش در سال 1651 نقش برجسته‌ای در اداره دولت عثمانی ایفا کرد. صفیه سلطان او را به عنوان همسر به سلطان احمد معرفی کرد و از آن پس کوسام سلطان به یکی از بانفوذترین زنان دربار عثمانی تبدیل شد. وی در دوران سلطنت پسرانش مراد چهارم و ابراهیم اول یا ابراهیم دیوانه و سپس در زمان سلطنت نوه‌اش محمد چهارم سالها در امور حکومتی تأثیرگذار بود. سلطنت غیررسمی او تا زمانی که مراد چهارم قدرت را کامل در دست گیرد ادامه داشت. اما پس از درگذشت زود هنگام این پادشاه، کوسام سلطان بار دیگر به قدرت بازگشت. وی یکی از قدرتمندترین زنان تاریخ عثمانی محسوب می شود. اما در دوران سلطنت نوه‌اش محمد چهارم به دستور ترخان سلطان مادر پادشاه در حرم خفه شد و به قتل رسید. او نخستین سلطان زنی بود که در حرم به قتل رسید. در طول دوران قدرتش او در 4 سلطنت مختلف همچنان مقتدرترین فرد در دولت باقی ماند و مردم از روی احترام او را والده معظم خطاب می کردند. او همچنین با القاب کوسام والد سلطان، ماه پیکر سلطان، ماه پیکر کوسام سلطان، والده کبیر، والده معظم و صاحب المقام شناخته می شد. پس از درگذشت او به والده مقتوله و والده شهید نیز معروف شد. همه چیز پس از مرگ ناگهانی سلطان محمد سوم آغاز شد. بلافاصله پس از مراسم خاکسپاری سلطان، پسرش سلطان احمد اول بدون آنکه فرصتی برای کسب تجربه کشورداری از طریق حکومت بر ایالت‌های امپراتوری داشته باشد، مستقیماً به تخت سلطنت نشست. او تنها یک نقطه ضعف داشت: زیبایی زنان. آناستازیا، دختری یونانی تبار یا بوسنیایی در سن 15 سالگی توسط بیلربیگی بوسنی به عنوان هدیه به دربار عثمانی فرستاده شد. صفیه سلطان، مادر بزرگ سلطان احمد، آناستازیا را به او به عنوان کنیز هدیه داد. آناستازیا با هوش و زیبایی استثنایی خود سلسله مراتب سوگلی‌های حرم را برهم زد و خیلی زود جایگاه والایی یافت. او نزدیکترین زن به سلطان احمد شد و از تمام زنان حرم پیشی گرفت و سلطان احمد چنان شیفته او شد که بدون درنگ با او ازدواج کرد. زندگی احمد با آرامش و شادی که قبلا تجربه نکرده بود همراه شد. کوسام در کنار سلطان احمد 4 پسر به دنیا آورد و به عنوان نخستین زن قدرتمند در تاریخ عثمانی شناخته شد که پس از مرگ شوهرش نیز بر سلطنت تأثیر گذاشت. درباره زندگی پیش از ورودش به حرم عثمانی اطلاعات دقیقی در دسترس نیست. برخی منابع او را یونانی تبار از جزایر مورا می‌دانند و برخی دیگر او را دختر یک کشیش ارتدوکس معرفی کردند. عده‌ای نیز او را بوسنیایی دانسته و معتقدند که بیلربیگی بوسنی او را به دربار فرستاد. فارغ از تبار و گذشته‌اش، او زنی باهوش، زیبا و با نفوذ بود که علاوه بر جاه طلبی در امور خیریه نیز نقش فعالی داشت. در 28 سالگی وارد دنیای سیاست شد و در جایگاه قدرت قرار گرفت. معنای نام کوسام چیست؟ نام کوسام به دلیل هوش، توانایی و قدرت رهبری که در دربار عثمانی از خود نشان داد به او داده شد. این لقب به معنی پیشرو و راهنمای گله است و به شخصی اشاره دارد که در صدر قرار گرفته و دیگران را هدایت می‌کند. در شب 21 نوامبر 1617 با درگذشت سلطان احمد اول، کوسام در 27 سالگی بیوه شد. به گفته تاریخ‌نگاران این واقعه تأثیر عمیقی بر او گذاشت. سلطان احمد اول نیز در 29 سالگی از دنیا رفت. پس از درگذشت سلطان احمد اول بر اثر بیماری تیفوس، برادر سلطان احمد یعنی مصطفی اول به جای پسر او عثمان که از ماه فیروزه خدیجه سلطان متولد شده بود بر تخت نشست.
گفته می شود که این تصمیم باعث تغییر مهمی در سیستم جانشینی سلطنت شد. هرچند که نقش کوسم در این واقعه به طور قطعی مشخص نیست، اما روشن است که او حتی اگر به قصد حفاظت از فرزندان خود بوده باشد، در پایان دادن به سنت برادرکشی که در دربار و در میان عموم مردم واکنش‌های شدیدی برانگیخته بود، نقش داشته است. بعد از درگذشت سلطان احمد اول، در دوران سلطنت او عثمان جوان یا عثمان دوم نفوذ و دخالت کوسم در امور دولتی افزایش یافت. با این حال سلطان عثمان جوان که از این وضعیت ناراضی بود، تحت تأثیر مادرش ما فیروز خدیجه سلطان کوسم را به کاخ قدیمی فرستاد. در نتیجه کوسم نیز مطابق رسم رایج پس از مرگ سلطان احمد به کاخ قدیمی منتقل شد. کوسم سلطان که از قدرت کنار گذاشته شده بود، با به قتل رسیدن عثمان جوان و سپس به سلطنت رسیدن پسرش مراد چهارم به عنوان والد سلطان دوباره به دربار بازگشت. در آن زمان مراد چهارم تنها 11 سال داشت و کوسم سلطان عملاً حکومت را به نام پسرش اداره می کرد. دوران سلطنت او تا زمانی ادامه یافت که مراد چهارم کنترل کامل حکومت را در دست گرفت. با این حال، هرچند که سلطان مراد چهارم با گذر زمان تلاش کرد که نفوذ مادرش را محدود کند، اما هرگز نتوانست به طور کامل از تأثیر او رهایی یابد و همچنان به نظرات او اهمیت می‌داد. از آن پس نیز همچنان در انتصاب‌ها و مسائل مهم داخلی و خارجی به پسرش مشاوره می‌داد و در دوره لشکرکشی‌های طولانی سلطان مراد چهارم مسئولیت اداره استانبول و رسیدگی به مشکلات جدید را بر عهده داشت. به این ترتیب پس از به تخت نشستن پسرش به مدت 28 سال عنوان والده سلطان را حفظ کرد و در این مقام نقش مهمی ایفا نمود. کوسم سلطان که مراد چهارم را به قدرت رسانده بود، به عنوان والد سلطان در کاخ توپکاپی اقامت گزید. کوسم سلطان نتوانست از کشته شدن پسران دیگرش بایزید و سلیمان که قصد تصاحب قدرت را داشتند، توسط مراد چهارم جلوگیری کند. اما توانست از کشته شدن پسر دیگرش ابراهیم جلوگیری کند و استدلال کرد که او آنقدر ناتوان است که توان تحمل بار سلطنت را ندارد. برخی تاریخ‌نگاران معتقدند که مراد چهارم به دلیل حفظ تداوم خاندان عثمانی برادرش ابراهیم را نکشت. برخی دیگر نیز میگویند که مراد چهارم قصد داشت پس از قتل ابراهیم خانه کریمه را بر تخت سلطنت بنشاند، اما کوسم مانع این کار شد. با درگذشت زود هنگام مراد چهارم، این بار پسر دیگر کوسم یعنی سلطان ابراهیم اول یا ابراهیم دیوانه بر تخت نشست. هنگامی که خبر مرگ برادرش مراد چهارم به شاهزاده ابراهیم رسید، او که همواره در ترس از کشته شدن به سر می برد، اعلام کرد که هیچ تمایلی به قدرت ندارد و برای سلامتی برادرش دعا کرد. در این شرایط، در حالی که او از ترس و وحشت در اتاق خود را قفل کرده بود، کوسم وارد اتاق ابراهیم شد و به او گفت که مراد از دنیا رفته و اکنون نوبت اوست که بر تخت بنشیند. سرانجام هرچند به سختی ابراهیم را از اتاقش بیرون آورد، اما وحشت از کشته شدن چنان در وجود ابراهیم ریشه دوانده بود که حتی پس از مشاهده جسد برادرش همچنان باور داشت که این یک دسیسه است و بار دیگر تاکید کرد که هیچ میلی به سلطنت ندارد. این وقایع موجب ایجاد خلأ قدرت در امپراتوری عثمانی شد. در پایتخت عثمانی کشمکش‌های جدیدی آغاز گردید. سپاهیان قاپیقلو، علما، وزرا و درباریان شروع به محاسبه دقیق برای به دست آوردن نفوذ بیشتر در حکومت کردند. اما در این میان کوسم سلطان وارد عمل شد و نقش مهمی در اداره دولت ایفا کرد. بدین ترتیب با به تخت نشستن سلطان ابراهیم در 8 فوریه 1640 کوسم همچنان عنوان والد سلطان را حفظ کرد و برای دومین بار نیابت سلطنت را بر عهده گرفت. اما مشکل دیگری که وجود داشت نداشتن ولیعهد برای پادشاه بود. به همین دلیل کوسم سلطان دستور داد تا از 4 سوی دولت جادوگران و استادان علوم غریبه به دربار دعوت شوند. 2 سال بعد شاهزادگان محمد، احمد و سلیمان به دنیا آمدند.
کوسم سلطان که از ناپختگی و ضعف ذهنی پسرش رنج می‌برد، برای تسلی دادن او و نیز تضمین ادامه یافتن نسل خاندان عثمانی، همسران و کنیزان جدیدی به او معرفی کرد. اما سیل سوگلی‌ها و کنیزان دربار بار سنگینی بر خزانه تحمیل کرد و رقابت شدیدی میان زنان حرم برای کسب نفوذ آغاز شد. این وضعیت به حدی رسید که حتی کوسم سلطان نیز مورد انتقاد قرار گرفت. یکی از زنان به نام شکرپاره که با کوسم سلطان مخالفت کرده بود، به شدت توسط او مورد ضرب و شتم قرار گرفت. پس از مدتی سلطان ابراهیم تصمیم گرفت که مادرش را از دخالت در امور دولتی باز دارد و حتی خواست که او به کاخ قدیمی فرستاده شود. این امر موجب کاهش نفوذ کوسم شد. برکناری ابراهیم از سلطنت و جایگزینی او با محمد امری اجتناب ناپذیر تلقی می‌شد. صدر اعظم صالح پاشا به طور مهربانه به کوسم سلطان اطلاع داد که رفتار ابراهیم غیر قابل تحمل شده است و امور دولت به درستی پیش نمی رود. بنابراین لازم است که او از سلطنت خلع شده و شاهزاده محمد به تخت بنشیند. اما زمانی که سلطان ابراهیم از این نقشه آگاه شد، این امر به بهای جان صدر اعظم تمام شد. صالح پاشا که این پیشنهاد را مطرح کرده بود، به دستور سلطان ابراهیم به قتل رسید. کوسم سلطان که در این توطئه نقش داشت، ابتدا به دستور پسرش قرار بود به جزیره رودوس تبعید شود، اما در نهایت به باغ اسکندر چلبی در فلوریا فرستاده شد. حتی در دوران تبعید، کوسم سلطان بیکار ننشست و با انتقاد از فساد گسترده‌ای که به دلیل بیکفایتی وزرا و سرداران ینیچری رخ داده بود، پسرش را مقصر جلوه داد. او فعالیت‌های تبلیغاتی علیه سلطان ابراهیم را آغاز کرد و با مراجعه به صدر اعظم احمد پاشا نقشه خود را چنین بیان کرد: این مرد نه من و نه تو را زنده نخواهد گذاشت. خاندان من در حال نابودی است. دولت از هم فرو پاشیده. باید او را برکنار کنیم و شاهزاده را به تخت بنشانیم. اما صدر اعظم احمد پاشا که متوجه دام بزرگ شده بود، پیشنهاد کوسم سلطان را رد کرد. در نتیجه کوسم سلطان چاره‌ای جز مراجعه به سرداران ینیچری نیافت. قدرت و نفوذ او در دربار تا حد زیادی به حمایت این سرداران بستگی داشت. او ابتدا حمایت خواجه‌های حرم و دربار، سپس سرداران ینیچری را به دست آورد و از طریق آنها هر گونه مقاومتی را سرکوب کرد. در مقابل سرداران ینیچری نیز به دنبال آن بودند که صدر اعظم وقت را برکنار کرده و فردی را جایگزین کنند که مطیع آنها باشد. پس از توافق بر سر این موضوع، نقشه خلع سلطان ابراهیم از سلطنت طراحی شد. با این حال آنها از این می‌ترسیدند که به طور علنی در برابر پادشاهی که هنوز در میان مردم محبوب بود، موضع بگیرند، چرا که مردم هنوز بی‌عدالتی را که در حق سلطان عثمان جوان شده بود، فراموش نکرده بودند. از این رو نسبت به ینیچری‌ها خشم و کینه داشتند. سرداران ینیچری و سربازان با یکدیگر توافق کردند و برای صدور حکم برکناری صدر اعظم از شیخ الاسلام فتوا خواستند. اما سلطان ابراهیم که از این توطئه آگاه شده بود، یکی از همسران خود را نزد شیخ الاسلام فرستاد و خواست که سربازان پراکنده شود. با این حال شیخ الاسلام پیامی تهدیدآمیز به سلطان فرستاد که اگر صدر اعظم را تسلیم نکنند، سرنوشت خوبی در انتظارش نخواهد بود. در برابر این شرایط دشوار، سلطان ابراهیم ناچار شد صدر اعظم را از مقامش عزل کند، اما تأکید کرد که آسیبی به او نخواهد رسید. اما صدر اعظم جدید، محمد پاشا اعلام کرد که این تصمیم کافی نیست و سرداران ینیچری خواهان مرگ احمد پاشا، صدر اعظم اسبق هستند. سلطان ابراهیم که از این دسیسه ها خشمگین شده بود، خطاب به محمد پاشا اعلام کرد که او را مسئول تمامی این وقایع می‌داند و پس از فروکش کردن این بحران با او حساب خواهد کرد. در این میان احمد پاشا که از جان خود بیم داشت، در جستجوی پناهگاهی بود، اما در همه جا با درهای بسته مواجه شد. در نهایت احمد پاشا به دست آنها کشته شد و پیکر برهنه‌اش در آت میدانی زیر درخت چنار رها کردند.
در همین حال سلطان ابراهیم اعلام کرد که 12,000 تن از محافظان کاخ را مسلح کرده و در صورتی که شورشیان متفرق نشوند علیه آنها وارد عمل خواهد شد. اما حمایت کوسام سلطان از شورشیان شرایط را تغییر داد. او به آنها اطمینان داد که نیازی به ترس ندارند، چرا که با فرمانده محافظان کاخ هماهنگ است و از آنها خواست که به کاخ بیایند و سلطان را از سلطنت برکنار کنند. زمانی که شورشیان وارد کاخ شدند، کوسام سلطان از آنها استقبال کرد و چنان رفتار کرد که گویی از ماجرا بی اطلاع است. او در ظاهر از سلطان ابراهیم دفاع کرد، اما در نهایت با فتوای شیخ الاسلام تصمیم به جلوس شاهزاده محمد 7 ساله بر تخت گرفته شد. سلطان ابراهیم که از مشکلات روحی رنج می برد، پس از ظلم‌هایی که بر او روا داشته شد، در زندان خود بیش از پیش در تنگنا قرار گرفت، محل حبس او که برایش غیر قابل تحمل شده بود. اما حتی همین مکان نیز برای او زیاد دانسته شد. کوسام سلطان دستور داد درها و پنجره‌های محل حبس او را ببندند و آن را به یک قبر واقعی تبدیل کنند. فریادهای شبانه روزی سلطان ابراهیم تمام درباریان را تا صبح بیدار نگه می داشت و بسیاری از آنها با چشمانی اشکبار شاهد رنج او بودند. مردم که سلطنت را بازیچه دست چند سردار ینیچری می دانستند، به کوسام سلطان، سرداران ینیچری و علمایی که در این ماجرا نقش داشتند کینه ورزیدند. زمزمه‌هایی درباره بازگرداندن سلطان ابراهیم به تخت به گوش می رسید. کوسام سلطان، صدر اعظم صفی محمد پاشا، شیخ الاسلام عبدالرحیم و همراهانش برای قتل سلطان ابراهیم اقدام کردند. اما درباریان که نمی‌خواستند شاهد این جنایت باشند فرار کردند. حتی جلاد کارا علی نیز از اجرای این فرمان سر باز زد و گریخت، اما دستگیر شد و صدر اعظم او را به شدت تنبیه کرد و سپس به زور او را تا محل حبس سلطان ابراهیم کشاندند. سلطان ابراهیم قرآن به دست به استقبال شورشیان رفت و خطاب به شیخ الاسلام فریاد زد: حالا تو قصد جان مرا کرده ای؟ این کتاب خداست. به چه حکمی مرا می کشید ای ظالمان؟ این آخرین فریادهای سلطان ابراهیم بود. او همانجا به طرز بیرحمانه‌ای به قتل رسید. مرگ سلطان ابراهیم موجب اندوه بسیاری شد، زیرا مردم او را پادشاهی می دانستند که به دردهایشان گوش می داد. به زیارت مقبره ها می رفت و با شیوخ و علما در ارتباط بود. شاعران زبان حال این سلطان مظلوم شدند. قاتلان سلطان ابراهیم برای توجیه این جنایت هولناک او را دیوانه و زنباره معرفی کردند، اما مردم که شاهد عدالت و ارتباط نزدیک او با علما بودند در سوگ او گریستند. برکناری سلطان ابراهیم و نشاندن شاهزاده محمد خردسال بر تخت بار دیگر موقعیت کوسام سلطان را تقویت کرد. او با حمایت ینیچری‌ها عملاً همچون یک فرمانروا سلطنت کرد. با این حال اعتبار عظیمی که کوسام سلطان در دربار عثمانی کسب کرده بود، او را به هدفی برای برخی گروه‌های ذی‌نفع تبدیل کرد. کوسام سلطان پس از برکناری سلطان ابراهیم و جلوس سلطان محمد چهارم طبق رسم رایج میبایست به کاخ قدیمی منتقل میشد. اما او با این استدلال که والد سلطان تورخان، مادر سلطان محمد چهارم، جوان و بی تجربه است، از ترک کاخ جدید خودداری کرد. اما تورخان سلطان معتقد بود که مقام والد سلطان به او تعلق دارد و کوسام سلطان که اکنون والده بزرگ محسوب می شود باید کنار بنشیند. بنابراین او نیز مداخله در امور دولتی را آغاز کرد. این مسئله باعث درگیری‌های شدید بین دو زن شد، به حدی که تمرکز کافی بر اداره کشور از بین رفت و در نتیجه شورش‌های جدید در نقاط مختلف آناتولی آغاز شد. صدر اعظم سیاوش پاشا نیز با سرداران ینیچری اختلاف داشت. در این شرایط کوسام سلطان که در دربار بیم جان داشت و همراه سرداران ینیچری تصمیم گرفت که این مشکل را برای همیشه حل کند. اوضاع نابسامان کشور و افزایش نقش تورخان سلطان در اداره حکومت رقابت میان او و کوسام سلطان را تشدید کرد. کوسام سلطان که جای خود را در خطر می‌دید، با همکاری سرداران ینیچری نقشه‌ای برای برکناری سلطان محمد چهارم طراحی کرد. بر اساس این نقشه سلطان محمد چهارم برکنار و شاهزاده سلیمان به تخت می‌نشست.
در این صورت تورخان سلطان دیگر رقیبی برای کوثم سلطان نبود، زیرا مادر سلیمان، دیلاشوب سلطان، زنی بدون نفوذ و قدرت سیاسی بود. طرح خیانت آمیز آماده شد. کوثم سلطان فرمان داد در شب درهای کاخ باز بماند تا سرداران ینیچری و افرادشان بتوانند وارد شوند. اما این توطئه پیش از اجرا فاش شد. تورخان سلطان از طریق یکی از کنیزان خود از این نقشه آگاه شد و بلافاصله اقدامات لازم را انجام داد. تورخان سلطان که از نقشه‌های کوثم سلطان و سرداران ینیچری آگاه شده بود، فوراً دست به کار شد و دستور قتل او را صادر کرد. در شب 2 یا 3 سپتامبر 1651 برابر با ماه رمضان، گروهی از اعضای محافظان ویژه قصر با فریاد والد بزرگ را می‌خواهیم به سمت حرم یورش بردند. در این درگیری رئیس خاص آدالر که قصد جلوگیری از آنها را داشت زخمی شد. کوثم سلطان که از این توطئه بی‌خبر بود، در کاخ در حال آماده شدن برای اجرای نقشه خود بود که با تورخان سلطان روبرو شد. در این لحظه او دریافت که نقشه‌اش لو رفته است و وحشت سراسر وجودش را فرا گرفت. تورخان سلطان بیدرنگ اقدام کرد و دستور داد که کوثم سلطان را به قتل برساند. گروه مسلحی که در بیرون درب اتاق والد سلطان منتظر بودند، غلامان محافظ در را به قتل رساندند. کوثم سلطان از یک اتاق مخفی به اتاق دیگر رفت و در یکی از قفسه‌های مخفی به نام گورفه پنهان شد. اما او را در آنجا پیدا کرده و به طبقه پایین کشاندند. سپس او را با ضربات چوب و سلاح تا دروازه کوشخانه کشاندند. کوثم سلطان که برای نجات جان خود تلاش می‌کرد، سرانجام به دست جلاد ذوالفلی کوشجو محمد با طناب پرده خفه شد و به قتل رسید. پس از قتل او، اقامتگاه والد سلطان غارت شد. کوثم والد سلطان که بیش از بسیاری از پادشاهان عثمانی حکومت کرد، او در آرامگاه همسرش سلطان احمد اول در مسجد سلطان احمد دفن شد.